درود بر شما به ویدیوی شماره 15 از سلسله ویدیوهای عرفان، ماورا و متافیزیک خوش آمدین. اگر این اولین ویدیویی هست که میبینید لطفاً قبل از اون ویدیوهای مرتبط رو به ترتیب ببینید برای اینکه مفاهیم مرتبط هستن و برای درک کامل نیازمند این هستیم که ویدیوها رو به ترتیب ببینید. در ویدیوی قبلی در ارتباط با کلام و انتقال معانی صحبت کردیم. گفتیم که اگر شما با دوستتون صحبت میکنید به راحتی یک مفهومی رو ممکن است که انتقال بدین و خیلی برای شما مهم نباشه اون انتقال معانی که داره صورت میگیره به دلیل اینکه کار روزمره هست، اما هنگامی که قرار هست یک کار معنوی انجام بدین و قدم به ماورای ادراکات انسانی بگذارید خواهید فهمید که صدا و کلام چقدر مهم هست و چقدر تاثیرگذار هست و اثرات اون به قدری فوق‌العاده است که به هیچ عنوان امکان این که از اونها چشم پوشی بکنیم وجود نداره. هرگاه که لازم باشه در این مورد توضیحات اجمالی بدم باید بیان کنم که انسان دو ساختار آگاهی در هم تنیده داره. یعنی الان ما مثال همون نقطه ابتدایی که تعریف کردیم داریم نقطه دومی رو تعریف میکنیم و بیان میکنیم که انسان دو ساختار آگاهی اساسی و محوری داره و اگر بخوایم به مثال رادیومون توجه بکنیم، اگر قرار باشه که کلام رو از اون حذف بکنیم و صدا رو از اون حذف بکنیم، مانند این میمونه که اون رادیوی ما صامت باشه. بنابراین هیچ معنا و مفهومی نداره که حتی اگر ما توانایی اون رو داشته باشیم که موج اون رو تنظیم بکنیم، به خاطر اینکه هیچ صدایی انتقال پیدا نمیکنه و هیچ مفهومی درک نمیشه و هیچ اتفاق خاصی نمیفته. اگر مثال سینمایی که ما در مورد اون صحبت کردیم یک سینمایی باشه که هیچ گونه انتقال معنایی در اون صورت نگیره، اون وقت هیچ کدوم از اون توضیحاتی که در مورد اون سینما دادیم اتفاق نمیافتن. یعنی که ما نمیتونیم به نوعی خودمون رو در اون داستان ماجرا سهیم بدونیم، اشک به چشم ما نخواهد آمد، صدایی نخواهیم شنید، لبخندی نخواهیم داشت و به طبع بازی هم نخواهیم کرد. بنابراین انتقال مفهوم برای ما بسیار مهم است. این انتقال مفهوم به عنوان یک انسان در قالب صدا برای ما معنا و مفهوم پیدا میکنه. حال اگر جدای از این باشه، یعنی اگر یک انسانی رو داشته باشیم که کرولال باشه و صدایی رو نشنوه ولی انتقال معنا صورت بگیره، این رو توجه بکنید، اگر انتقال معنا صورت بگیره برای ما اون چیزی که باعث ایجاد این انتقال معنا میشه به تعریف ما، به فرض ما، این هم نوعی صدا هست. یعنی اگر که چیزی حاصل استنتاجات درونی باشه، چیزی رو شخص خودش استنتاج بکنه بدون اینکه چیزی رو بشنوه، در واقع یک گفتگوی درونی باشه که صوتی هم از اون حاصل نمیشه، در باور فکری ما این هم باز حاصل صدا هست و در واقع یک نوع محرکی هست که نطقی رو در درون ایجاد میکنه و باعث گفتگو میشه و این رو هم ما در قالب همون دیدگاه میبینیم. کلام رو از دو زاویه باید مورد توجه قرار بدیم، کلام و صدا. خواهش میکنم اینها رو با اون مفاهیم مصطلحی که در زندگی روزمره داریم مقایسه نکنیم. اون چیزی رو که من بیان میکنم، یعنی به اون صورت که من بیان میکنم، اینا رو مد نظرتون داشته باشید. کلام رو از دو زاویه میتونیم مورد توجه قرار بدیم. یکی زمان دریافت اون هست، در واقع دریافت معنا هست، و دوم زمان بیان یا انتقال معنا هست. در زمان دریافت معنا هرچند که به این باور برسیم که به طور کامل و تمام و کمال معنا رو از گوینده دریافت کرده ایم، اما همواره مخصوصا در زمانی که مفاهیم ما انتزاعی باشند
این درک به صورت 100% نیست. همین رابطه هم هنگام انتقال معنا وجود داره. یعنی هرچند که متوجه باشیم که شنونده ما کلام ما رو درک کرده، همچون تفاوت‌های وجود خواهد داشت که به عوامل گوناگونی بستگی دارن. این اشاره کوتاهی که کردم شاید خیلی توجهتون رو جلب نکنه، اما یکی از مهمترین پایه‌های بحث ما خواهد بود شما به هنگام گفتگو کردن کسانی که خیلی به هم نزدیک هستن، نه اینکه کسانی که به دو زبان مختلف صحبت میکنن یا به دو تفکر مختلف وابستگی دارن، بلکه در میان کسانی که خیلی از لحاظ کلامی و معنایی به هم نزدیک هستن، مثل پدر و مادر، مثل پدر و فرزند، مثل هم یک زوج که در کنار هم در حال زندگی کردن هستن. اگر به اینها توجه بکنید میبینید که یک زمانی به هم میرسن و این جمله رو بیان میکنن که تو من رو درک نمی کنی، تو من رو نمیفهمی، من به چه زبانی به تو بگویم. این تازه در گفتگوهای معمول زندگی روزمره ما هست. یعنی این که چیز پیچیده‌ای مطرح نمیشه و صرفاً مشکلات و دل مشغولی های زندگی بیان میشه. اما حتما همه شما این کلام رو بسیار شنیدید که کسی من رو درک نمیکنه، کسی نمیفهمه من چی میگم، فرزندم من رو نمیفهمه، همسرم من رو نمیفهمه، بچه من هر چقدر من یک چیزی رو تکرار میکنم درک نمیکنه. و همونطور برعکس اون فرزندی ممکن است که این گله رو از پدر و مادر خودش داشته باشه که نزدیکترین کسان به اون هستن. اگر خود من باور به این موضوع داشته باشم، باید تلاش بکنم که در این گفتگویی که با شما میکنم مباحث رو طوری بیان بکنم که یک درک متقابل ایجاد بشه. و به همین دلیل هستش که من در ابتدای کار شاید 10-12 تا ویدیو رو تهیه کردم که مقدمات رو توضیح بده، برای اینکه درک مشترکی نسبت به مفاهیم و کلمات داشته باشیم و بدونیم اطلاعاتی که از ذهن من بیرون میاد و مبتنی بر چه مباحثی هست و یک درک مشترک رو ایجاد بکنه. بنابراین کلمات بسیار مهم هستن. بعد از اون بحث صدا، ما وقتی کلمه ای رو بیان میکنیم، اون کلمات فوق‌العاده مهم هستن نسبت به تجربه هایی که ما داریم. اگر هر دوی ما کلمه عشق رو به کار ببریم، اگر شما در عشقتون شکست خورده باشین و من در عشقم پیروز شده باشم، تفسیر ما، تعبیر ما، برداشت ما از کلمه عشق یکسان نخواهد بود. هرچند که کلمه عشق یک معنای خاص رو بیان میکنه، اما اون اثرات و در واقع نفوذ معنایی رو که در درون ما ایجاد میکنه متفاوت خواهد بود. بنابراین در ابتدای کار نیاز بر این بوده که ما کلماتمون رو به واسطه همین اصل سعی بکنیم که برای هم تعریف بکنیم. در واقع من تعریف کردم که بتونیم یک ارتباط بهتری رو با هم بیان بکنیم. مسئله مهمتری که اینجا وجود داره، شما یک وقتی هستش که یک زمینه ذهنی از چیزی رو دارید، یک درون یک ساختاری هستید. فرض کنید شما در حال خواندن ریاضیات هستید، به شما یک توضیحات اضافه‌ای در همون مبحث داده میشه و شما مبتنی بر اون دانسته‌های قبلی خودتون این کلام جدید رو نسبت به اون تفسیر میکنید. یعنی اگر شما در جریان فرض کنید دعوای دو نفر باشید، وقتی که یکی از اونها یک کلام جدیدی رو بیان میکنه، ذهنیت شما مبتنی بر دانسته‌های قبلی چیز جدیدی رو به اون اضافه میکنه و یک برداشت جدیدی رو ایجاد میکنه. اما اگر شما در جریان این منازعه نباشین، یعنی یک فردی بیاد و به صورت یک طرفه برای شما صحبت کنه، هر آنچه که او میسازه به لحاظ ذهنی برای شما ممکن است که در شنیدن حرفهای طرف مقابل به باد بره و اون باور شما، ادراک شما از اون ماجرا رو به کلی تغییر بده. بنابراین من میخوام که به اهمیت این کلمات توجه کنیم
به اهمیت به کار بردن مفاهیمی که ما از کلمات به دست میاریم توجه بکنید. در ویدیوی بعدی توضیحات بیشتری رو ارائه خواهم کرد. بدید.